روز بخیر، صبح بخیر، خوش اومدید. قسمت جدید بولشت باسترز رو داریم. اون قسمت قبلیش خیلی ازش گذشته، ولی خب من دیگه یک مسئله رو دیدم داره تکرار میشه و واقعیتش اعصابم اجازه ندادش که بیشتر از این تحمل بکنم و چیزی نگم، چون خیلی دارم میبینم این ور اون ور و واقعا واسم سواله که چرا ملت قبل از اینکه یک چیزی رو بگن نمیرن ریسرچ انجام بدن، با اینکه این مسئله یک مسئله‌ایه که توی حتی جامعه به قولی بگیم جهانی انیمه بازا اوتاکوها و ویوا اینا به قولی این خیلی این دید اشتباه هست و بیشترم به خاطر اینه که یک چیزهایی رو علنا نقل قول کردن که وجود نداره. چیه جریان؟ برسیم بهش. قسمت دوم بولشت باسترز. From the human mind can build cities. کریستوفر نولان، اینسپشن، پاپریکا، اسکی رفتن کریستوفر نولان واسه درست کردن اینسپشن از پاپریکا خیلی بحثیه که جدیداً نمیدونم چرا، البته میدونم از کجا استارتش خورده. متاسفانه اطلاعات غلطی پخش شد در مقیاس تقریبا بزرگی و باعث شد که ملت همون رو گوش بدن و شروع کنن پخش کنن این ور اون ور. ببینید عزیزان دل، نه. اول از هر چیزی من بگم نه. جواب آخر این ویدیو رو بدم. اگه واسه همین اومدین بدونید که نه. و حالا چرا نه؟ چرا اتفاق نیفتاده؟ اول اینکه اسکی که نرفته. دوم اینکه اون نقل قولی که میگن که کریستوفر نولان برگشته گفته که من از این الهام گرفتم، فان فکت وجود نداره. چرا وجود نداره؟ چون نیست. و بهتون توضیح میدم چه اتفاقی افتاده. من خیلی گشتم. خیلی دنبال این گشتم. مصاحبه ها رو نگاه کردم. هیچ همچین چیزی ندیدم توش. و رسیدم به یه جا انیمه نیوز نتورک چیز زده به نقل از یک سایت فرانسوی و لینکشو من دیدم که اینو گذاشته بودن که آقا نولان هم چه حرفی زده. و من گفتم که نایس، بذار ببینم. نگاه کردم، دیدم که خب لینکش که کلا خبرشو پاک کردن. چرا پاک کردن؟ چون توی خبرش هم نوشته بوده چیزایی که ازش هستش نشون دادن که همون انیمه نیوز نتورک گفته بود، ازش نقل قول کرده ولی نه مستقیم. خب اوکی، آندرستندبل، اوکی، ردیف. اوکی. تنها منبع این پاپریکا رو ازش اسکی رفته همین بوده. هنوز وارد بحث تکنیکال و بحث این که چرا اسکی در کار نبوده نمیخوام بشم. فعلا داریم از لحاظ فکت و واقعیت ها میریم جلو. در این برهه نظر اهمیتی نداره. نظر من، نظر شما، نظر هر فرد دیگه ای. این نقل قول وجود نداره، نیست. و خیلی ها کلا روی نقل قول جلو میرن. و وقتی که میری مثلا تو ردیت صحبت‌های ملت رو میبینی، خیلی چیزای جالبی هست در این مورد که من حالا خیلی وقت پیشم دیده بودم، به اونها اشاره میکنم. اما خیلی این قضیه واسه من خیلی جالبه که همه به همون سورس میدادن و اصلا لینکش باز خبرشو پاک کرده خود سایت. یه دروغ، یه فیک نیوزی زدن و رفته. و از اون ورم یک سری رسانه دیگه اومدن گفتن که به نقل از اینی که نقل از نولان گفته که نولان هم نقل قول مستقیم ازش نبوده، همه دارن اینو اینور پخش میکنن و چندین سال این قضیه رو درگیرشیم. الان نیست، جدید نیستش. یکم دیگه من نگاه کردم، گفتم خب اوکی، که پنجره پرت شد بیرون. یک چیزی که هست، اصلا اسکی و اقتباس و اینو خودش گفته رو کلا کنسل کنید. نگاه کردم من و ببینید یک چیزی هستش، یه پارالیسم بین یه سری اثر ایجاد میشه که تم یا موضوعهای به قول بگیم شبیه به هم دارن. پاپریکا اولین اثری نبود که موضوع حالت وارد به دریم شدن و اینها رو به رویاها وارد شدن و نمیدونم اینجور مسائل رو وارد کردش. خیلی عقب تر میره. حتی آنکل اسکروج همون داک تیلز اینو داشته توی کامیک قدیمیش. اگه میخوای با این فکت جلو بری، همه دارن از آنکل اسکروج کپی میکنن و اسکی میرن. بله، آنکل اسکروج اصلی است اگه با این میخوایم جلو. این اثرها همشون یک تم و یک موضوع رو کار کردن و اما اینکه یک سری بیان به خاطر اینکه این اثر جفتشون یه کار کردن بگن این از اون کپی رفته، این اول بوده، اسکی رفته، اون دوم بوده، این خیلی کودکانه است. و من توصیه میکنم ریسرچ کنید همیشه قبل از صحبت کردن. و آره، برسیم به بحث دیگه‌اش. یه سری از صحنه‌ها بین پاپریکا و بین اینسپشن وقتی نگاه بکنید شبیه به هم شدیدن که شما میتونید بگید که کسایی که علنا بحث به قولی ویژوال داشتن جلو می‌بردن، اسکریپت صحنه رو جلو می‌بردن، ازش الهام گرفتن. اینو نمیشه رد کرد چون یه سری از صحنه‌ها خیلی شبیهن، اما از لحاظ تماتیکی که به جفت اثرها نگاه بکنید، پاپریکا خدا بیامرزتش راستی این اثریه که کلا میشه گفتش که تون خیلی بگیم که لایت تری داره
کمتر اون بحث سایفایش توی زوم و تو فوکسشه، در حالی که وقتی شما اینسپشن رو نگاه میکنید تمرکز اصلی رو اون بحث خود دیریم، بحث دیریم به همون رویا بگیم و بحث خود سایفای جریانه. و حالا بحثی نیست که من بخوام واردش بشم تو همچین چیزی، طولانی اگه بخوایم وارد بحثش بشیم کاملا. در نتیجه ببینید به خاطر اینکه پارالیسم هستش بین دوتا اثر، شما نمیتونی بیای بگی این به قولی از این یکی اسکی رفته. جدای این که خود نولان، اگه خیلی کوت دوست دارید بذارید در مورد کوتاش صحبت کنیم که تو یکی از مصاحبه‌هاش هم گفته تقریبا زمانی که اینسپشن میاد درست بشه و اینها 10 سال بوده که این ایده رو داشته و داشته روش کار میکرده. خب 10 سال برید عقب‌تر، چجوری داشته از پاپریکا اسکی میرفته؟ باز دارم میگم بحث ویژوال و ایناش فرق میکنه، اونو من قبول دارم، الهام گرفته، نمیشه اصلا عناصری که توی پاپریکا بوده رو نمیشه ندید توی اینسپشن، اما اهدافی که این عناصر دارن با همدیگه فرق میکنن، هیچ ربطی به هم ندارن. و اینکه شما بیای کورانه برگردی بگی این از این اسکی رفتش، داری فیک نیوز پخش میکنی. تحقیق باید کرد قبل از اینکه شما شروع بکنی و چیزی رو، اطلاعاتی رو پخش بکنی. اینو باید حتما حواسمون باشه. و خیلی من دیدم، من واقعا یعنی بعضا رفتم چتا رو نگاه کردم، کلا زیاد دیدم، زیاد بحثش شده و خب درست نیست. اطلاعات غلط نباید اینطوری راحت رو هوا بچرخه، اطلاعات غلط نباید پخش بشه. شما به عنوان تولید کننده محتوا، پیج، چه میدونم، چنل، پیج اینستاگرام، کانال تلگرامی، شما باید حواست باشه چی داری مینویسی و چیزی که مینویسی باید فکت، اگه قرار فکت ارائه بدی باید فکت درست باشه، چون فکت یا درسته یا درست نیست. اینو من اینجا مشخص بکنم و نظر من و شما هیچ ربطی به فکت نداره، هیچ اثری رو فکت نمیذاره. فکت یا هستش یا نیستش. جاهایی که وارد بحث نظر میشه که در مورد یک نظری میدیم اون فرق میکنه، ولی وقتی که شما میگی کارگردان یه حرفی زده، خالق یه حرفی زده و اون حرفو نزده، اون دروغه، هیچ چیز جز این نیستش. نظر شما نمیتونه چیزی که غیر واقعی رو شامل بشه و اشتباهه. به عنوان یک محتوا ساز دارم میگم، از این لحاظ اشتباهی که کسایی دارن نگاه میکنن این محتوا رو و این اینفورمیشن به عنوان فکت نگه میدن دست خودشون به دست واقعیت. قبل از بازنشر دادن هر چیزی هم دقت بکنید. ببینید من یک صحبت ریزم اینجا بکنم سر قضیه پوکیمون، هم می‌خواستم بهش اشاره بکنم نکردم. شما وقتی که دارید یک پست تلگرامی، یک پست، فکر نمی‌کنم که تو واتساپ دیگه باشه واقعیتش، جزء دانشگاهمون، یک پست تو اینستاگرام، شما وقتی اون رو دارین بازنشر میدید، حتی یک نفر وقتی اون رو میبینه، شما مسئولید، چون شما اون اثر و اون به قولی چیزی که پخش کردید رو اون فرد دیده و به عنوان واقعیت قبول کرده یا هر چی و بین سری دیگه هم پخش کرده. پس هیچ وقت وقتی که یک چیزی رو مطمئن نیستید، وقتی میبینید تو اینترنت، فضای مجازی، پخش نکنید تا وقتی که مطمئن بشید. فیک نیوز همینطوری میچرخه. خیلی از ماها شاید ندونیم داریم چی کار میکنیم، چی رو پخش میکنیم. تو با خودت میگی ای چه مطلب جالبی، پخشش میکنی. چه اتفاقی میفته؟ اون مطلب فیک پخش میشه، همه جا میره و تو، من و هر کسی که اون کار انجام میده مسئوله. ما مسئولیت داریم، نمیتونیم سرباز بزنیم از مسئولیتمون تو همچین مسائلی. خیلی راحت نمیتونیم بگیم نه چه ربطی من داره، یکی دیگه نوشته، من شیر کردم، تو شیر کردی. چرا شیر کردی وقتی که نمیدونستی درسته یا نه؟ در نتیجه میتونیم بگیم از آنکل اسکروج کپی کردن، هپی ادمین هاودی نویزز و آره اگه قراره اینطوری جلو بریم از اون کپی کردن. تموم شد، شبتون بخیر و خاک تو سرت نولان که از آنکل اسکروج کپی کردی. توف.